يسار واستخف يمين، من ليالي كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين، وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين، لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين، سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد، وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی با عنوان سیمای قیامت در قرآن با تصویر قرآنی قیامت آشنا شدیم. نکاتی در خصوص نخستین روز عالم آخرت و عالم معاد به محضر عزیزان ارائه گردید. در خصوص نعمتهای بهشت و عذابهای جهنم و نحوه رسیدگی به حساب انسانها و همچنین یک سلسله مقدمات قبل از شروع روز قیامت، مثل به هم خوردن نظام آفرینش و هستی. اینها نکاتی بودند که محضر شما عزیزان ارائه شد. این درس با عنوان چند نکته مهم در مورد دنیا و آخرت به حضور شما ارائه می گردد. یک سلسله نکات کلی در خصوص دنیا و آخرت، یا به عبارت دیگر در خصوص این دنیا و دنیای عقبی، با توجه به جهان بینی اسلامی و با توجه به منابع معتبر اسلامی مثل قرآن و سنت. بنابراین در این درس تأکید می شود و کوشش می شود که خصوصاً با استفاده از قرآن کریم یک سلسله نکاتی در خصوص دنیا و آخرت، مثل مقایسه دنیا با آخرت، رابطه دنیا با آخرت و امور دیگری به محضر شما عزیزان ارائه شود. اولین بحثی که اینجا باید ارائه بشود تفاوت‌های دنیا و آخرت هست. اصولاً این دنیا با عالم آخرت چه تفاوت‌هایی میتواند داشته باشد؟ اولین تفاوت دنیا و آخرت فناپذیری دنیا و ابدیت آخرت هست. این مهمترین اختلاف این دو عالم هست. در نشأه دنیا هرچی باشد، هر مقداری که انسان عمر طولانی هم داشته باشد، بالاخره باید بمیرد. اما در عالم آخرت چه خود انسان، چه نعمتهای عالم آخرت و یا خدای نخواسته عذابهایی که در جهنم وجود دارد، اینها همیشگی هستند. در قرآن کریم در این جهت تأکیدات فراوان شده است. تقریبا در حدود 80 آیه قرآن راجع به ابدی بودن عالم آخرت و اینکه اون جهان جاودانگی هست تأکید میکند. لذا در همین راستا قرآن کریم در سوره مبارکه نحل آیه 96 می‌فرماید ما عندکم ینفد و ما عند الله باق. پس اگر بخواهیم نتیجه گیری بکنیم، ثبات و تغییر یکی از تفاوت‌های محوری و اساسی دو عالم هست. عالم آخرت عالم ثبات هست، عالم استقرار هست، عالم ابدیت هست. هر کسی که در اون عالم برسد
برای همیشه همون حالت خود را خواهد داشت. اما در خصوص این دنیا ما و شما روزمره تغییرات را محسوساً مشاهده میکنیم. میبینیم کسی صحتمند هست مریض میشود، جوان پیر میشود، کودک کم کم بزرگ میشود، بعض انسان ها میمیرن. یک کسی این لحظه خوشحال هست، لحظه بعد ممکن است غمگین باشد. این لحظه بیدار هست، لحظه بعد ممکن است خواب باشد. سراسر این دنیا را تغییرات گرفته است. اما در عالم آخرت ثبات حاکم هست. بله ممکن است در موارد بعض انسان ها وقت دوران عذابشون در جهنم به پایان برسد از جهنم خارج و وارد بهشت بشوند، ولی اصل اولی در عالم آخرت همون ثبات و استقرار هست. خصوصا کسی که وارد بهشت بشود دیگر برای همیشه در بهشت باقی خواهد ماند. این اولین تفاوتی است که از قرآن کریم در خصوص دنیا و آخرت استفاده می شود. دومین تفاوت تفکیک نعمت از عذاب در عالم آخرت هست. در این عالم ما هر چی که ببینیم خوشی با رنج و احیانا غمگینی با هم ممزوج هست. کسی شما نمی توانید پیدا بکنید، فرد را پیدا بکنید، صنف را پیدا بکنید که همیشه بر او خوشی و راحتی مستولی باشد، همیشه صحتمند باشد، همیشه عزیز باشد. میبینید که انسان ها هی تغییر موقعیت میدهند، هی تغییر حالت میدهند. رنج و راحتی، خوشی و غمگینی، صحتمندی و بیماری، عزت و بدبختی، اینها چیزهایی هستند که یک انسان را در طول زندگیش بارها رصد میکند و بارها یک انسان مورد هدف این حوادث قرار میگیرد. اما در عالم آخرت با توجه به ثباتی که دارد، چه نعمت عالم آخرت و چه عذاب عالم آخرت دارای ثبات هست. لذا کسی که وارد بهشت بشود همیشه در بهشت خواهد بود و همیشه اهل نعمت خواهد بود و هیچ گونه کمبودی را احساس نمی کند، هیچ وقت غمگین نمی شود، هیچ وقت بیمار نمی شود، هیچ وقت در تنگنا خود را احساس نمی کند. همچنان کسی که در جهنم باشد هیچ وقت احساس راحتی ندارد، لحظه احساس استراحت نمی کند، همیشه احساس مشقت و بدبختی و عذاب را خواهد داشت. بنابراین دومین تفاوت دنیا و آخرت همین آمیختگی و خلوص هست. اگر بخواهیم تعبیر رسا داشته باشیم، در این دنیا نعمت و بدبختی با هم مخلوط هستند، هیچ وقت نعمت خالص نداریم. اما در عالم آخرت دسته از انسانها همیشه متنعمند، همیشه در خوشحالی هستند و دسته دیگر در رنج و عذاب هستند. پس دومین تفاوت دنیا و آخرت با توجه به آنچه از قرآن کریم استفاده می شود، همین تفکیک نمودن میان نعمتها و میان عذابها در مورد دنیا و آخرت هست که در دنیا هر دو را تمام انسانها دارند، اما در آخرت کار یکسره می شود. انسان یا اهل نعمت هست یا اهل بدبختی و شقاوت هست و در همون حالتی که قرار گرفت ثبات بر او حاکم خواهد بود. سومین اصل یا تفاوتی که میتوان در مورد دنیا و آخرت با استفاده از قرآن کریم ارائه کرد، اصالت آخرت هست. یکی از مسلمات معارف اسلامی و یکی از مسلمات معارف قرآنی همین نکته هست که عالم آخرت عالم اصیل هست، غایت هست، هدف هست، در حالی که عالم دنیا عالم غیر اصیل و موقت و در واقع به عنوان وسیله هست. لذا بر اساس جهان بینی اسلامی ارزش نعمتهای این دنیا و یا بلاهایی که احیانا انسان تحمل میکنن همگی حالت ابتلا و آزمایش را دارند، همگی حالت وسیله هستند. با این روی کرد باید انسان دنبال بکند چه نعمتهای دنیا را و چه بدبختیها و گرفتاریهای دنیا را
که انشالله سبب فوز و فلاح آخرت او گردد. بنابراین اگر بخواهیم بازم تعبیر رساتر از این تفاوت سوم داشته باشیم، همون اصل و فرع که دنیا خودش می شود فرع، در حالی که عالم آخرت اصل هست. دنیا می شود وسیله، عالم آخرت می شود هدف. در دنیا باید کشت بکنیم، در عالم آخرت باید درو نماییم. دنیا مقدمه هست، عالم آخرت ذیل مقدمه هست. دنیا وسیله هست، عالم آخرت مقصد هست. باید زندگی دنیایی را وسیله دنیای دیگر قرار بدهیم. سعادت ابدی را در این دنیا کسب بکنیم. همچنانی که خدای نخواسته ممکن است با عقیده بد و با رفتار ناشایست و خارج شدن از حیطه رفتارهای متعارف انسانی، انسان آخرت خود را بدبخت نماید و در آخرت خودش جزء اشقیا قرار بگیرد. در همین راستا قرآن کریم در سوره مبارکه آل عمران آیه 185 می‌فرماید کل نفس ذائقة الموت، هر انسانی، هر نفسی میمیرد. و انما توفون اجورکم یوم القیامه، همه شماها مزد خود را در روز قیامت دریافت خواهید کرد. مهم این تکه آیه شریفه هست که فمن زحزح عن النار و ادخل الجنة فقد فاز. رستگاری در این مکتب و بر اساس جهان بینی اسلامی خلاص یافتن از عذاب جهنم و وارد شدن در بهشت هست. و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، که قرآن کریم نگاه نسبتاً حقیرانه نسبت به دنیا دارد، با توجه به موقت بودن دنیا و با توجه به این که موقت و چیزی که عمر محدود دارد در مقابل نامحدود هرچند کیفیت داشته باشند، هرچه هم قوی باشد، در مقایسه با نامحدود چیزی نیست. بر این اساس هست که قرآن کریم فوز و سعادت و رستگاری ابدی و رستگاری حقیقی را در عالم آخرت می داند. بر اساس این سلسله تفاوت‌ها میتوان یک سلسله برداشت‌ها و نکات دیگری در مورد دنیا و آخرت ارائه داد. اولین نکته‌ای که قطعاً میتوان اینجا بیان کرد و البته تا حدودی هم روشن شد، همین نکته هست که دنیا مزرعه آخرت هست. باید کوشش کرد که دنیا را نگاه مستقل به اون نداشت. البته بعضی ها احیانا تصور کردند که با توجه به این که عالم آخرت خودش عالم مستقل از دنیا هست، اشکال ندارد ما در این دنیا برای این دنیا کار بکنیم، در آخرت که رفتیم برای عالم آخرت کار بکنیم. یا احیانا بعضی ها فکر میکنن که عالم آخرت هم مثل عالم دنیا ممکن است هر چیز سر جای خودش نباشد، بتوان با پارت بازی، بتوان با چالاکی و زرنگی و امثال اینها حقوق دیگران را، احیانا نتیجه زحمات دیگران را دستبرد زد و استفاده کرد. ولی عالم آخرت جای تحقق واقعیت ها هست. اونجا هیچ گونه این امور کاربرد و کارایی ندارد. بر همین اساس هست که دنیا مزرعه آخرت هست. هرچی در این عالم بکاریم و برای خود بفرستیم، اونجا عین همون را چه از نظر کمیت، چه از نظر کیفیت و چه از نظر ارزش در اون عالم اون را خواهیم دید. لذا این که کسی بتواند اونجا کار بکند، مرتبه خود را بالا ببرد، یا در اون دنیا از دسترنج دیگران استفاده داشته باشد، بر اساس قواعد قرآنی و آیات و روایات چیزی محال هست، امکان وقوع ندارد. در این دنیا هست، در دار ابتلا و آزمایش هست،
در این عالم هست که این زمینه برای ما انسان ها تا حدود فراهم هست. هر کی چالاک باشد، هر کی بالاخره پارتی داشته باشد، احیانا تنومند باشد، قدرت مالی داشته باشد، انواع وسایل دیگر را در اختیار داشته باشد، ممکن است بتواند از حقوق دیگران استفاده کند، بر مزایای دیگران استیلا داشته باشد، ولی در عالم آخرت انسان هست و خودش حتی نمیتواند از فرزندانش، از بستگانش، از نزدیکترین خویشاوندانش هیچ گونه بهره در عالم آخرت بگیرد. دومین نکته‌ای که اینجا هست، نعمتهای دنیا موجب سعادت اخروی نمی شود. بعضی ها احیانا تصور میکنن که یک نوع ملازمه میان نعمتهای دنیا و عالم آخرت هست. به این معنی هر کی در این دنیا موقعیت داشته باشد، راحتی نسبی داشته باشد، مال و منال داشته باشد، شخصیت محترم باشد، پس حتما در عالم آخرت هم باید اینجوری باشد. نه خیر، هیچ وقت میان نعمتهای دنیا و نعمت آخرت رابطه وجود ندارد. بله، اگر کسی با توجه به اینکه در معرض ابتلا و آزمایش هست از نعمتهای دنیا استفاده مثبت داشته باشد، در راه مرضای خداوند متعال این وسایل را استفاده کرده باشد، و برایش ثمر بخش هست، مفید هست و زمینه نعمت او خواهد بود. اما اگر نخیر، استفاده نادرست و ناشایست از نعمتهای دنیا داشته باشد، نه تنها سبب نجات اخروی و فوز در عالم آخرت نخواهد شد، بلکه سبب نقمت و گرفتاری و بدبختی های انسان خواهد گردید. قرآن کریم به صراحت می‌فرماید که نسب‌ها در عالم آخرت قطع می شود. ارتباطات نسبی هیچ گونه فایده‌ای ندارد. همچنانی که به صراحت می‌فرماید اموال و فرزندان شما در عالم آخرت هیچ گونه تأثیری ندارد. همچنانی که بقیه اسباب، این که در این دنیا من با فلان وزیر رفیق باشم، با فلان قدرتمند در ارتباط باشم، مجموعه این اسباب ها ممکن است گاهی موقعیت و سبب نجات شخص را فراهم کند، ولی در عالم آخرت انسان تنها هست، او هست و رفتارش، او هست و باورهایش بر اساس این امور هست که انسان موقعیت دارد، ارزش گذاری می شود و بر اساس این امور هست که خدمات اون عالم در اختیار انسان قرار می گیرد. من یک نمونه از آیات را محضر شما عزیزان بخوانم. قرآن کریم در سوره مبارکه سبع آیه 37 می‌فرماید و ما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا الا من آمن و عمل صالحا. به صراحت قرآن می‌فرماید که فرزندان شما، اموال شما هیچ گونه تأثیری در مرتبه اخروی شما ندارد، سبب قرب شما به خدای سبحان نمی گردد، بله عالم آخرت بر اساس ایمان و عمل صالح اداره می شود. اگر همین اموال اولاد را انسان به عنوان مصداق عمل صالح ارائه بکند، به حال او سودمند است. از مال خود استفاده خوب کرده باشد، از فرزندان خود استفاده شایسته کرده باشد، همه اینها می تواند در عالم آخرت زمین ساز نعمت و سعادت انسان قرار بگیرد. نکته دیگری که باز اینجا هست، احیانا بعضی ها تصور کرده اند که میان نعمتهای دنیا و نعمتهای آخرت رابطه معکوس وجود دارد. مقصودم از رابطه معکوس این نکته هست که بعضی ها تصور کرده اند برای داشتن آخرت خوب باید از نعمتهای دنیا دست شست. نه خیر، این هیچ گونه ربط به جهان بینی اسلامی ندارد. بسیار از پیغمبران خداوند مثل جناب سلیمان علیه السلام از نعمتهای دنیوی متنعم بود، استفاده میکرد، بالاترین نعمتهای دنیا را داشت، بله در عین حال در آخرت هم رستگار هستند. بنابراین بر اساس منطق قرآن کریم و در جهان بینی اسلامی، اگر در این دنیا کسی اهل نعمت باشد
لزوما معنایش متنعم بودنش در آخرت نیست. همچنانی که اگر کسی اهل نعمت باشد لزوما معنایش اهل عذاب بودنش هم نیست. بستگی به استفاده از نعمت و آسایش دنیا دارد. در خصوص دنیا، اینی که احیانا مذمت شده از دنیا در قرآن و روایات، بستگی به این دارد که ما از دنیا چجوری استفاده بکنیم. دنیا پرست مساوی با دنیا طلبی نیست. اگر کسی دنیا را به عنوان وسیله و مقدمه طلب بکند، زمینه رستگاری او در آخرت فراهم می شود. اما اگر دنیا هدف و وسیله نباشد، بلکه هدف انسان قرار بگیرد، تمام همت و فکر و تلاش او در راه کسب دنیا قرار بگیرد، اون زمان است که خود همین دنیا و نعمتهای دنیا سبب بدبختی انسان را فراهم میکند. در هر صورت اینها مجموعه نکاتی بود که در خصوص دنیا و آخرت، یعنی نوع برخورد ما با آخرت، نوع برخورد ما با دنیا و منطق قرآن در امتیاز دنیا و آخرت محضر شما عزیزان ارائه گردید. یکی دیگر از نکات مهم در مورد دنیا و آخرت نوع رابطه دنیا و آخرت هست. آیا واقعا رابطه دنیا و آخرت رابطه قراردادی هست؟ مثل رابطه کارفرما و کارگر هست که وقتی کارگر کار کرد، کارفرما به او مزد میدهد بر اساس قرارداد معین. آیا همچون رابطه میان دنیا و آخرت هست یا نه سنخ این رابطه و نوع این رابطه چیزی دیگری است؟ در این جهت بسیار از مفسرین قرآن کریم رابطه دنیا و آخرت رابطه حقیقی و تکوینی می‌دانند. به عبارت دیگر علوم تجربی نمیتواند متکفل بیان این رابطه باشد. همچنانی که این نوع رابطه را با حواس ما انسان‌ها نمیتوانیم درک بکنیم، ولی هیچ وقت درک نکردن ما یا نرسیدن ما به معنای نبودن نیست. بسیار از چیزها، بسیار از حقایق و واقعیات از نظر ما و شما و از حس ما و شما مخفی هست. لذا بعضی از مفسرین و بزرگان علمای اسلام با استفاده از آیات قرآن کریم به این نتیجه رسیدن که رابطه دنیا و آخرت رابطه حقیقی هست، از نوع رابطه قراردادی و اعتباری نیست. در همین راستا قرآن کریم در سوره مبارکه نساء آیه 10 می‌فرماید ان الذين يأكلون اموال اليتامى ظلما انما یأکلون فی بطونهم نارا، که برداشتی که از این آیه شریفه کرده اند در حقیقت صورت باطنی خوردن مال حرام و مال یتیم همون آتش خوردن هست. یک صورت ملکوتی دارد، یک صورت واقعی و حقیقی دارد که فعلا از حس ما و شما مخفی هست. اونهایی که چشمشون باز بشود یا در عالم آخرت همه ما و شما اون صور ملکوتی و حقیقی و واقعی عالم آخرت را و اعمال خودمان را خواهیم دید. بنابراین بر اساس این تحلیل و برداشت ممکن است هر نوع از عمل انسان، چه عمل اعتقادی و جوانحی باشد یا عمل جوارحی باشد، تک تک اینها دارای یک صورت ملکوتی هست. اون صورت ملکوتی ممکن است آزاردهنده باشد و ممکن است انسان را خوشحال بکند. به عبارت دیگر ممکن است نعمت باشد و ممکن است نقمت باشد. در عالم آخرت است که این حقایق برای ما آشکار می شود، نمایان می شود و قرآن کریم بر اساس ظاهر این آیه شریفه از خوردن مال یتیم تعبیری به خوردن آتش می کند. آتشی که همین حالا افروخته شده است، ولی این آتش را ما انسانها در این عالم احساس نمی کنیم.
بنابراین یکی دیگر از نکاتی که تا اینجا برای سروران روشن شد همین نوع رابطه دنیا و آخرت هست که بر اساس این برداشت رابطه دنیا و آخرت رابطه حقیقی هست، رابطه واقعی و تکوینی هست. هر کاری که از ما سر بزند، هر اندیشه اختیاری که ما داشته باشیم تأثیرگذار در آخرت ما هست، صورت ملکوتی دارد و اون صورت ملکوتی هست که سرنوشت ما و شما را تعیین خواهد کرد. در هر صورت اینها مجموع نکاتی بود که از قرآن کریم قابل استفاده هست. بخش از آیات را من محضر عزیزان خواندم، تلاوت کردم. اگر بخواهید در این جهت تحقیقات بیشتر داشته باشید، از جمله می توانید به کتاب آموزش عقاید حضرت آیت الله مصباح یزدی مراجعه بفرمایید که در طی چند درس این نکات را با آوردن آیات مربوطه بررسی نموده است. در هر صورت عنوان این درس مهمترین نکات در مورد دنیا و آخرت بود که تفاوت‌های دنیا و آخرت را بر اساس جهانبینی اسلامی و با استفاده از قرآن کریم محضر شما بیان کردم و سپس یک سلسله نتیجه های از این اصول و قواعد گرفتیم و در آخر هم نوع رابطه دنیا و آخرت که خودش بسیار مهم هست و در بسیار از مسائل از جمله عدل الهی و این که چطور انسانها میتوانند برای همیشه در جهنم باشند، این برداشت تأثیرگذار هست. اگر حقیقتا ما به این باور رسیدیم که آنچه در آخرت میبینیم صورت ملکوتی عمل ما و شما هست و آنچه در آخرت هست رابطه قراردادی نیست، پس خود به خود هیچ گونه سؤالی در این جهت خلق نخواهد شد که چرا جمعی برای همیشه متنعم باشند و جمع دیگر برای همیشه در عذاب باشند. وقت عذاب صورتی ملکوتی عمل انسان باشد، وقت نعمت صورت ملکوتی عمل انسان باشد، نه اینکه چیزی قراردادی و مثل حکم قاضی باشد، خود به خود هیچ گونه مشکل و سؤالی در این جهت خلق نخواهد شد. در هر صورت مبحث عدل الهی، مسئله خلود در جهنم، خلود در بهشت، اینها بحث‌هایی است که یقیناً بحث‌های مفصل‌تر می‌طلبد. سطح این سلسله دروس تعرض بیشتر به این سلسله مباحث را نمی‌دهد. امیدوارم که تا حدودی این سه عالم، یعنی عالم دنیا، عالم برزخ و عالم آخرت برای عزیزان روشن شده باشد. کارکرد و نقش دنیا و نحوه استفاده از دنیا و نحوه زندگی انسان در عالم برزخ و سپس نحوه محشور شدن انسان در عالم قیامت و در نتیجه اعلان نهایی حکم خداوند مبنی بر بهشتی و جهنمی بودن انسان، اینها نکاتی بودن در طی چند درس تا کنون محضر شما ارائه کردم. امیدوارم که مفید بوده باشد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين بكيال كنهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين